بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده کلها علی جمیع نعمه کلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله علی حلمه بعد علمه والحمد لله علی عفوه بعد قدرته والحمد لله علی طول اناته فی غضبه و هو قادر علی ما یرید. ثم الصلاة و السلام علی محمد عبده و رسوله ارسله بالهدى و دین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا رو به تقوا، به انجام واجبات و ترک محرمات، به پایبندی نسبت به دستورات دین مبین اسلام توصیه می کنم و از خدای رحمان و رحیم می طلبم که به من و شما توفیق وصول به مقام متقین رو عنایت بفرماید. ما در ادامه بحث هایی که داشتیم قرآن رو به عنوان آخرین دستوراتی که از جانب خداوند برای بشریت فرستاده شده و آخرین نسخه‌ای که برای درمان دردهای دنیوی و اخروی انسان و برای نشان دادن راه سعادت دنیا و آخرت انسان از جانب خداوند برای او فرستاده شده آشنا می شدیم، صحبت می کردیم و یه آشنایی کلی با قرآن داشتیم پیدا می کردیم تا بعد به مناسبت وارد محتوای آیات بشیم و مطالب قرآنی رو عند اللزوم مورد بحث قرار بدیم. رسیده بودیم به مطالبی که در قرآن وجود داره که اجمالاً ببینیم چه نکاتی، چه مطالبی در قرآن هست که میشه اونها رو به دنبالش بود و جستجو کرد. گفتیم خیلی وقتها افراد وقتی که آگاهی ندارند، اطلاع ندارند، دنبال چیزهایی در منابع دینی میگردند که بنا نیست اون مطالب در منابع دینی وجود داشته باشه و وقتی با این توهم و این تصور که باید در قرآن در حدیث این مطالب پیدا بشه میرند و چیزی پیدا نمی کنند، اون وقتی که دچار یأس میشن میگن پس معلومه نیازهای ما رو برآورده نمیکنه. گفتیم که دین به دنبال برآورده کردن نیازهای سعادت بخش انسان هست. اینطور نیست که همه چیزهایی که ارتباطی با سعادت بشر نداره، چیزهایی که انسان خودش میتونه بره به دست بیاره و در زندگی از اونها استفاده بکنه، علومی مثل فیزیک و شیمی و زمین شناسی و کیهان شناسی و اینها الزاماً در قرآن نباید به دنبالش گشت. آن چیزی در قرآن وجود داره و قرآن میفرماید ما فروگذار نکردیم، چیزی کم نذاشتیم، هرچی لازم بود دادیم که با سعادت انسان، با خوشبختی اخروی انسان ارتباط مستقیم داشته باشه. داشتیم این مطالب قرآن رو مرور می‌کردیم. گفتیم که 3 سوال اصلی انسان داره. یکی از کجا آمده‌ام، آغاز خلقت، ابتدای آفرینش به چه صورت بوده که این رو در هفته‌های قبل اشاره کردیم. دوم آمدنم بهر چه بود، برای چی خدا ما رو خلق کرده، برای چی خدا جهان رو آفریده، برای چی این کهکشان‌ها و این آسمان‌ها و این زمین خلق شده، برای چی انسان‌ها خلق شدن، هدف چه بوده، که این رو هم باز اجمالاً اشاره کردیم که قرآن نسبت به این هم مطالبی رو داره، در حد اشاره گفتیم. و سومین سوال اصلی که برای انسان وجود داره این که آینده چه خواهد شد، من به کجا خواهم رفت، بعد از مرگ چه اتفاقی قراره بیفته، آیا با مردن همه چیز تمام میشه؟ اگر با مردن همه چیز تمام میشه، خب پس چه معنی داره انسان تو زندگیش این سختی ها رو تحمل بکنه، این مشکلات رو داشته باشه؟ این افراد گفتیم سابقا هم اشاره کردیم، این افرادی که
دچار پوچی میشند، دچار بی‌هویتی میشند، خودشون رو میکشند، خودکشی میکنند. خیلی از اینا به خاطر اینه که خب احساس میکنن من تو این دنیا زندگی میکنم، حالا 60 سال 70 سال 80 سال کمتر بیشتر، خب که چی؟ این سختی ها رو برای چی تحمل بکنم؟ بعدش چه اتفاقی میفته؟ اگه با مردن تموم میشه، خب خودم زودتر این زندگی رو ختم کنم که دیگه نخوام سختی بکشم، نخوام همش دچار استرس و دچار فشار روحی باشم. بنابراین یک سوال خیلی مهم هست که بعد از مرگ چه اتفاقی میفته؟ و این یک سوال اصلیه برای انسانه. شما میبینید توی فرهنگ‌های مختلف میان به گونه‌های مختلف به این جواب میدن. تو بعضی از فرهنگ‌ها میگن انسان وقتی میمیره بعداً در قالب یه انسان دیگه‌ای به این دنیا برمیگرده. یعنی اگر ما الان در این دنیا هستیم، سابقاً در قالب انسان‌های دیگری در این دنیا زیستیم و مردیم و الان دوباره در این قالب اومدیم. بعدم که بمیریم دوباره در قالب یه انسان دیگری به این دنیا برمیگردیم و همینطور و همینطور. یه عده این اعتقاد رو دارن. یه عده معتقدن، تو بعضی کشورها شاید شما شنیده باشید، معتقدن کسی که از دنیا میره در قالب انسان بر نمیگرده، در قالب حیوانی برمیگرده. شما شاید فیلمش هم دیده باشید تو بعضی از کشورها که مثلا به موش خیلی احترام میذارن، چون میگن این موشا اجدادمان که حالا در قالب موش برگشتن و زندگی مسالمت آمیزی تو خونشون با موشا دارن. موش از سر کولشون بالا میره و اینا اونو به این عنوان که اجداد ما هستند، نزدیکان ما هستند، الان در قالب موش برگشتن. خب ما باید بهشون احترام بذاریم، باید تغذیهشون بکنیم، باید اینجور اعتقادات خرافی. در پس این اعتقادات خرافی چیه؟ اینی که انسان نمیتونه قبول بکنه که تموم میشه. انسان آرزوی جاودانگی داره. وقتی جوابش رو از اعتقاد خودش نمیتونه بگیره، میره دنبال این خرافات. و همونی که پیامبر اکرم فرمود که ما خلقتم للفنا، شما برای فانی شدن آفریده نشدید، بل خلقتم للبقا، شما برای باقی ماندن آفریده شد. و انما تنقلون من دار الی دار، شما برای بقا و جاودانگی و خلود آفریده شدید، برای ابدیت شما آفریده شدید. اما این ابدیت مراحلی داره. ابتدای تشکیل نطفه انسان، دار و خانه‌ای که انسان در زندگی میکنه 9 ماه کمتر بیشتر توی رحم مادره. بعد منتقل به خانه جدیدی میشه تو خانه این دنیا که حالا 80-90 سال کمتر بیشتر در این دار زندگی میکنه. بعد منتقل به دار بعدی میشه که دیگه اونجا ابدیت و جاودانگی هست. خب این اعتقاد دینی ماست، اعتقاد اسلامی ماست. پس و همین هم هستا، همین آرزوی جاودانگی معلومه از آدم ابوالبشر بوده. شما میبینید قرآن وقتی گزارش میده وسوسه‌ای که شیطان آدم رو کرد که از اون درختی که خداوند نهی کرده بود، گفته بود از این درخت نخور، و آدم از اون درخت خورد و به هبوط و خروج آدم از بهشت و مسائل بعدی منجر شد. شیطان چطور وسوسه کرد آدم رو؟ چی گفت به آدم؟ شیطان گفت و قرآن میفرماید فوسوس الیه شیطان قال یا آدم هل ادلک علی شجرة الخلد و ملک لا یبلی، تو که دنبال جاودانگی هستی میخوای راهشو نشونت بدم؟ میخوای من درخت جاودانگی رو یاد بدم؟ این درختی که خدا گفته نخور، این درخت جاودانگیه. اگه میخوای جاودانه باشی نمیری، از این درخت بخور. پس آرزوی جاودانگی و ابدیت از آدم ابوالبشر در ذات انسانها وجود داشته که شیطان هم از همین حربه استفاده کرد برای اغوا و فریب آدم که از اون درخت ممنوعه بخوره و خب اون عواقب رو داشت. بنابراین بحث ما به کجا می رویم بعد از مرگ، چه اتفاقی می افته، چه جهانی بعد از مرگ در پیش روی ما هست، این از سوالات اصلیه که حتما توقع این هست که قرآن به اینها جواب بده. اتفاقاً از لحاظ تاریخ نزول قرآن هم وقتی شما ببینید آیات و سوره هایی که ابتدا
بر پیامبر نازل شده عمدتاً آیات راجع به معاده، آیاتی که نشان دهنده این است که بعد از مرگ چه اتفاقی خواهد افتاد. اینها جزو آیات و سوره های ابتدایی نازل بر پیامبر اکرم، اون آیاتی که احکام و مسائل فقهی و اینا هست جزو نیمه دوم دوران رسالت پیامبر اکرم هست. نیمه اول اکثرا آیات کوبنده، آیات اعتقادی خصوصا راجع به معاد، آیاتی مثل اذا الشمس کورت، اذا النجوم انکدرت، اذا الجبال سیرت، اذا الاشار عطلت، این مباحثی که راجع به احوال قیامت و معاد هست. خب نشون میده که سوال اصلی که اسلام برای دعوت به دین لازم بوده که پاسخ بده این سوالات بوده. این سوالات برای انسان از همون زمان مهم بوده و ابتدایی که اسلام میخواد دعوت به دین بکنه با این بحث شروع میکنه، با این مباحث اعتقادی و مباحث مربوط به معاد آغاز میکنه تا جذب بشن. خب حالا بعد که مسلمان شدند، حالا آیات راجع به احکام و راجع به مسائل عملی نازل میشه. پس قرآن به این سوال اصلی و کلیدی بشر پاسخ داده که بعد از این جهان ابدیت هست و جهان آخرت هست، و آیاتی که راجع به معاد هست در یک دسته‌بندی کلی یه سری آیات اثبات معاد رو میکنه و خب پذیرش یک همچه اتفاق بزرگی که میخواد در جهان واقع بشه یه مقداری بعید به نظر میرسه. به حالا آیات اشاره خواهیم کرد که یه ذهن انسان، ذهن بشر شاید به سختی میتونه بپذیره. یه دسته آیات قرآن اثبات این هست که چنین واقعی تحقق پیدا خواهد کرد و اون استبعادها، اون بعید شمردنها رو سعی میکنه قرآن برطرف بکنه. یه دسته آیات دیگری که راجع به معاد هست اینه که در روز قیامت، در اون زمانی که این واقعه میخواد اتفاق بیفته و جهان آخرت آغاز بشه، وضع آسمان ها و زمین و کرات دیگه چه گونه خواهد بود. همون که گفتیم از الشمس کورت، از النجوم انکدرت و این قبیل آیاتی که در رابطه با وضعیت روز قیامت، آغاز معاد در آسمان ها و زمین. یه دسته دیگر از آیات وضع آدمیان رو در اون لحظه بیان میکنه. یوم تذهل کل مرضعة عما ارضعت. عظمت اون روز روزی آنچنانیه که مادر شیرده بچه‌شو فراموش میکنه. این خب آدم میتونه ببینه که یه چیز مهم برای مادر اون بچه‌شه که داره شیر ازش میخواد و به قدری مسئله عظیمه که مادر شیرده بچه شیریشو فراموش میکنه. یوم تذهل کل مرضعة عما ارضعت و تضع کل ذات حمل حملها و تری الناس سکارا و ما هم بسکارا. مردم انگار که اصلا مستن، انگار گیجویجن، در حالی که مست نیستن. ما هم بسکارا، ولی اصلا یه همچین تعجبی، یه همچین عظمتی در مقابلشون میبینند. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه. روز قیامت روزیه که هر کسی از پدرش فرار میکنه، از پسرش فرار میکنه، از همسرش فرار میکنه، از همه نزدیکانش فرار میکنه. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه، از پدر و مادر فرار میکنه، و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. هر کس اونجا به فکر حال خودشه، هیچ کس دیگه اونجا به فکر دیگری نیست. انقدر مسئله عظیمه. خب یه سری آیات هم در رابطه با وضعیت آدمیان در آغاز جهان آخرت و آغاز معاد هست که در اون روز چه وضعیتی رو دارند. یه بار ما یه سفر حجی رو، عمره‌ای رو مشرف بودیم با یه تعدادی از اساتید دانشگاه، از دانشگاه‌های مختلف هم سفر بودیم در اون سفر عمره. بعد از سفر یه جلسه دعوت شده بودن، همه ما رو هم دعوت کرده بودن، راجع به اون تجربیاتی که در اون سفر عمره داشتیم صحبت می‌کردیم. یکی از اعضای هیئت علمی نمیدونم کدوم دانشگاه بود، خانم دکتری بود، اون تعبیر خیلی زیبایی به کار برد. گفت اون لحظه که طواف، حالا کسایی که مشرف شده باشن میدونن که اول که
اونجا آدم محرم میشه، وارد مسجد الحرام میشه، یه طواف اولی انجام میشه، بعد 2 رکعت نماز طواف، بعد معمولا همه جمع میشن وقتی آدم روحانی کاروان مطمئن میشه که دیگه همه درست انجام دادن، بعد خب حالا وارد سعی صفا و مروه و اعمال بعدی میشن. اون لحظه بعد از طواف نماز اول، یعنی طواف اول و نمازش، خب خیلی مهمه. یعنی کسانی که اولین تجربهشون هست اونجا خیلی نگرانند که ما چی شد، طواف رو درست انجام دادیم، نماز طواف رو درست انجام دادیم. این خانم دکتر میگفت من اون لحظه یاد این آیه افتادم که دیگه اونجا خودش خب با شوهرش هم بود و اینا، گفت من دیگه اصلا برام مهم این بود که من خودم عملمو درست انجام دادم یا نه. اینقدر نگران بودم که نکنه طوافم خراب شده باشه، نکنه نماز طوافم. میگفت من یاد این آیه افتادم که یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی. هر کس اونجا به فکر کارنامه عمل خودشه که چی آورده به درگاه خدا عرضه بکنه. یه تعدادی از آیات هم این آیات هست. دسته 4 از آیات راجع به معاد وضع آدمیان در جهان آخرته. حالا این مرحله حسابرسی و رسیدگی به اعمال و کارنامه اعمال که گذشت، بهشتیان میرن در بهشت، جهنمیان میرن در جهنم. حالا اونجا چه وضعیتی دارند؟ اوصاف بهشتیان در بهشت و اوصاف جهنمیان در جهنم. پس یه دسته آیات قرآن هم در رابطه با معاد بیانگر این نکته هست. حالا ما چون خیلی هم نخوایم طول بکشه این خطبه، فقط اشاره میکنیم به اون دسته از آیاتی که اثبات معاد رو میکنه. حالا باز موارد بعدی رو میذاریم به قدری باز جلسات بعدی، هفته های بعد. آیاتی که میخواد انکار منکرین رو پاسخ بده. میفرماید که من جمله از آیات قالوا ما هی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا. کسانی که منکر معادن میگن که همه همینه، ما هی الا حیاتنا الدنیا، چیز دیگری غیر از همین حیات دنیایی در کار نیست. نموت و نحیا، زندگی میکنیم میمیریم، هیچ اتفاق دیگری. و ما یهلکنا الا الدهر. قرآن میفرماید که و ما لهم بذلک من علم انهم الا یظنون. کسانی که مخالف معادن دلیلی ندارن بر مخالفتشون، فقط این که بعیده، استبعاد، نمیتونن بپذیرند و الا دلیلی بر مخالفت. جاهای مختلف قرآن میفرماید قل هاتوا برهانکم، اگه حرفی دارید که معاد دروغه، برهان و دلیل بیارید. نحن ابناء الدلیل، دلیل بیارید ما بپذیریم. و اینجا میفرماید دلیلی ندارند، انهم الا یظنون. قرآن برای اثبات و رفع این استبعاد که بعید شمرده میشه، آخه یه موجود مرده‌ای دوباره زنده بشه. شما اینو زیاد شاید شنیده باشید، کسانی که مثلا 1000 سال پیش مردن، حالا بدنشون رفته زیر خاک، اونجا پودر شده، خورد شده، متلاشی شده، رفته این سلولی که قبلا تو بدن این بوده رفته چرخیده مثلا توی گیاهی، بعد اون رو حیوانی خورده، بعد اون رفته. این شبهاتی که مطرح میکنن که چطور میشه دوباره اون انسانی که 1000 سال پیش 2000 سال پیش مرده حالا دوباره اون انسان زنده بشه. قرآن با مثالهایی سعی میکنه این رو پاسخ بده. یکی از موارد روژهش گیاهه. الان خب در فصل پاییز رو میبینید درختها دارن در واقع میمیرن، دارن به خواب فرو میرن، یه نحوه مردن دیگه. برگا داره میریزه، پس فردا زمستون میشه، برف میاد دیگه، درختها اصلا. ولی بهار که میشه دوباره درخت زنده میشه، دوباره حیات برمیگرده. قرآن همین رو به عنوان مثالی برای زنده شدن مردگان که آدم هر سال داره این رو مشاهده میکنه، همه هر سال دارن میبینن که موجوداتی میمیرن دوباره زنده میشن. همه گیاهان و همه فنظر، قرآن میفرماید فنظر الی آثار رحمت الله کیف یحیی الارض بعد موتها. انگار زمین مرد در پاییز و زمستان، دوباره در بهار زنده شد. فنظر الی آثار رحمت الله کیف یحیی الارض بعد موتها ان ذلک لمحیی الموتی. به این ترتیب خداوند زنده میکند مردگان رو و هو علی کل شیء قدیر. پس خیلی بعید نیست، هر سال داره اتفاق میفته، هر سال کره زمین داره میمیره و زنده میشه. باز مثال دیگری که قرآن آورده قصه اصحاب کهف. همتون اصحاب کهف رو میدونید. یه تعدادی بودند که
رفتن در یک غاری، حالا داستانش طولانیه نمیخوایم بهش بپردازیم. اینا یه 300 سال 300 و خورده ای سال اینا به خواب رفتند و بعد بیدار شدند. و خب این خیلی عجیب بود. کسی که میخواهیم، ما شبا میخوابیم روزا بیدار میشیم، وقتی ما میخوابیم روح از بدن جدا میشه، درسته، ولی این بدن غذا خورده، آب داره، مواد غذایی حیاتی رو داره، قلب داره کار میکنه و خب حالا 7 ساعت 8 ساعت کمتر بیشتر میخوابه، بعدم دوباره روح به بدن برمیگرده و انسان بیدار میشه. اما یه موجودی که 300 سال خوابیده، این غذا از کجا آورده؟ این آب از کجا آورده؟ این مواد غذایی لازم بدنش از کجا آورده؟ این اصلا قابل پذیرش نیست. قرآن وقتی اینو میفرماد و کذالک اثرنا علیهم لیعلموا ان وعد الله حق. ما اینو مثال آوردیم تا همه بدونن که وعده خدا که راجع به زنده شدن مردگان در قیامت میگه حق و ان الساعه لا ریب فیها. این وعده‌ای که قیامت در اون لحظه انسان ها زنده میشند، این هیچ شکی درش نیست. یه نمونهش همین اصحاب کهف. نمونه دیگه حضرت ابراهیم، میدونید ابراهیم خلیل، دوست خدا، خلیل الله، خلیل الرحمن، به خداوند عرض کرد که از قال ابراهیم رب ارنی کیف تحیی الموتی. خدای من نشون بده چطور تو مرده ها رو زنده میکنی. ابراهیم داره از خدا سوال میکنه چطور تو مرده ها رو زنده. معلومه این سوالیه که حتی برای ابراهیم با اون عظمت پیامبر الهی بود، بازم رب ارنی کیف تحیی الموتی قال اولم تؤمن. خدا به ابراهیم گفت تو ایمان نداری؟ قال بلا، چرا من ایمان دارم، من مطمئنم، ولکن لیطمئن قلبی، من میخوام قلبم اطمینان پیدا بکنه، ولی من لازم اعتقاد دارم به قیامت، به زنده شدن مردگان، ولی انگار یه تردیدی توی جانم هست، میخوام اون تردید برطرف بشه. قال، خداوند فرمود فخذ 4 من الطیر فصرهن، 4 تا پرنده بگیر، اینا رو بکش، ذبح کن و با همدیگه ریز کن، با همدیگه قاطی کن. مثل این که شما الان از بازار برید 4 تا مرغ بخرید، تیکه تیکه هم قاطی کنید همشو که من باشه کدوم تیکه مال کدوم بدنه. فخذ 4 من الطیر فصرهن الیک ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا. اینا رو با همدیگه 4 تا مرغ رو بگیر، با همدیگه قاطی کن، تیکه تیکه کن، ریز کن، با هم قاطی کن، به هم بزن قشنگ. بعد برو یه مشت از اینا بذار بالای این کوه، یه مشت بالای این کوه، یه مشت بالای این کوه، یه مشت بالای این کوه، بالای 4 تا کوه برو، از این هر کدوم یه مشت بذار. حالا اینا همه اجزای بدنشون با هم قاطیه. ثم اجعل علی کل جبل منهن جزءا ثم ادعهن، بعد صداشون کن، یأتینک سعیا، با شتاب به سمت تو خواهند آمد. خب این یه نمونه که خدا به ابراهیم نشون داد که چطور زنده کردن مردگان، 4 تا پرنده رو اینطوری خدا زنده کرد که گزارشش رو در قرآن میده. و آخرین موردی که بگیم، باز یه پیامبری از انبیاء بنی اسرائیل، قرآن میگه که این تردید داشت. از یه شهری، از یه قریه‌ای، از یه دیاری رد شد، دید مخروبه است، سقفا پایین اومده، اصلا همه مردن، همه شک کرد. او کالذی مر علی قریة و هی خاویة علی عروشها قال انا یحیی هذه الله بعد موتها. گفت اینایی که اینجوری سرزمینشون مخروبه شده، خدا چطور اینا رو بعد از مرگ بخواد دوباره زندگی بکنه؟ قال انا یحیی هذه الله بعد موتها فاماته الله 100 عام ثم بعثه. خدا همین پیامبر بنی اسرائیل رو 100 سال میرون، در واقع روحش رو گرفت و میراندش، بعد از 100 سال دوباره زندهش کرد. قال کم لبسته. خدا بهش گفت چقدر تو اینجا، چقدر طول کشید؟ قال لبست یوما او بعض یوم، من یه روز، کمتر از یه روز خوابم برده بود. قال، خداوند فرمود بل لبست 100 عام، تو فکر میکنی یه روز یا نصف روز خوابت برده بود، 100 سال تو در واقع اینجا. فنظر الی طعامک و شرابک لم یتسنه، نگاه کنین آبت، این غذات، اینا هیچ اتفاقی درش نیفتاده، سالمه، نه کفک زده، نه از بین رفته.
وانظر الی حمارک، نگاه کن به این حیوانت که باش اومدی، پودر شده، استخوناش هم دیگه اصلا از بین رفته. پس این در واقع یه نمونه، البته باز ادامش داره که میفرماید که حالا این حمار رو تو دیدی، حالا الان همین حمار برای تو زنده میشه و همونجا در واقع استخوان‌های حمار به همدیگه کیفاً ننشزها ثم نکسوها لحما، استخوان‌ها به همدیگه متصل شد و دوباره، یعنی این هم باز از نمونه‌هایی که قرآن میاره برای اینکه اون استبعاد و بعید شمردن رو از بین ببره. امیدواریم که خداوند به ما توفیق شناخت معارف قرآن رو عنایت بفرماید. خدایا خداوندا ما را با معارف کتاب خودت آشنا بفرما، به ما توفیق شناخت دین، شناخت احکام دین و توفیق عمل به احکام دین خودت را عنایت بفرما. خدایا در سوره عصر گفتی که فقط ایمان و عمل صالح هست که به درد انسان میخوره. خدایا ما را در زمره مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم و العصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر.